اوه وای شت وایسا دیگه پایه ندارم ببخشید وایسا دیگه. سلامتون چطوره؟ چه خبر؟ سلامتین؟ قربون شما سلامت باشین. یه یه حکایت بردم از لقمان. هرچی این کتاب بیشتر میخونم میفهمم که این کتاب اصلا آره یه داستانایی داره. میگه ادب در خندیدن. ادب در خندیدن. لقمان و پسرش به مجلسی دعوت شدند. از غذا شخصی شوخی کرد و جمع شروع به خندیدن کرد. جمع همه خندیدن. آره. و پس از مدتی ساکت شدن، اما باران که با جمع به خنده افتاده بود خنده‌اش پایانی نداشت. باران کی حالا؟ پسر لقمانه. میدونستی؟ لقمان میدونستی پسرش لقمانه؟ اسمش بارانه میدونستی؟ یکی پسر دیگه داره اسمش تاسان. آره میگه اما باران که با جمع به خنده افتاده بود خنده‌اش پایانی نداشت. این بارانه داره میخنده. تا اینکه سرانجام نگاه اطرافیان که از رفتار او متعجب شده بودند توجهش را جلب کرد و ساکت شد. داشت میخندید و همه دیدن که این داره خیلی میخنده. همه اینجوری نگاش کردن چه اینجوری میکنه بچه لقمان اینجوری میخنده دیوونه است چه اینجوری میکنه. بعد دیگه دید ساکت شد. لقمان به او چیزی نگفت تا مجلس پایان برسید. قرد کردم. لقمان به او چیزی نگفت تا مجلس به پایان رسید. وقتی از مجلس بیرون آمدند و گفتند پسرم از خنده فراوان بپرهیز. اینجا رو گوش کن. زیرا دل را میمیراند و از یاد خدا غافل میسازند. آخوند نبود لقمان؟ مثل این آخونده جمهوری اسلامی داره کار میکنه لقمان. نمیدونم چجوری. از خنده زیاد بپرهیز دل را میمیراند. از این حرفا لقمان گذاشته تو گوش اینا. ای تو از لقمان بدم میاد. دارم ازت بدش میاد. خب اینم دیگه یه حکایت مسخره بود از لقمان که دیگه نخونی بهتره. کم کم این کتابو باید انداخت دور. مراقب خودتون باشین تا لقمان بعدی قصه بعدی در خدمت شما هستیم. خدا نگهدارتون. لایک و سابسکرایب فراموش نشه.